به نام خداوند جان و خرد، کز این برتر اندیشه بر نگذرد. خداوند نام و خداوند جای، خداوند روزی ده رهنمای. خداوند کیوان و گردان سپهر، فروزنده ماه و ناهید و مهر. ز نام و نشان و گمان برتر است، نگارنده برشده پیکر است. به بینندگان آفریننده را، نبینی مرنجان و بیننده را. نیابد بدو نیز اندیشه راه، که او برتر از نام و از جایگاه. سخن هرچه زین گوهران بگذرد، نیابد بدو راه جان و خرد. خرد گر سخن برگزیند همی، همان را گزیند که بیند همی. ستودن نداند کس او را چو هست، میان بندگی را بباید بست. خرد را و جان را همی سنجد اوی، در اندیشه سختی کی گنجد او. بدین آلت و رای و جان و زبان، ستود آفریننده را کی توان. به هستیش باید که هستو شوی، ز گفتار بیکار یک سو شوی. پرستنده باشی و جوینده راه، به ژرفی به فرمانش کردن نگاه. توانا بود هر که دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود. از این پرده برتر سخنگاه نیست، به هستی مر اندیشه را راه نیست.